سلام، به یه ویدئوی دیگه خوش اومدید. توی این ویدیو قرار با هم دیگه کلاه ببافیم. کلاهی که قرار ببافیم ورژن خیلی رهاتر و قشنگتر این کلاهه که میشه همچین چیزی. اگه دقت کنید یه ذره توی باف با هم متفاوتن و اینکه قراره یک تجربه جدید رو با هم دیگه رقم بزنیم که این تجربه به شما یک کلاهی خیلی رهاتر، آزادتر و ساده تر رو میده که زودتر هم به نتیجه میرسه و اینکه وقتی روی سر میذارین دیگه اون حس کیپی و یه ذره فشاری که روی سر ممکنه داشته باشه رو دیگه ندارین و به راحتی یک کلاه خیلی آزادی دارین که حتی مدل موهاتون رو میتونه تغییر نده و دفرمه نکنه. به نظرم یک کلاه خیلی ایدئال و خیلی قشنگه که شما میتونین در نتیجه داشته باشین با این آموزش. ببینید یه همچین طرحیه، خیلی ساده، روون، زود به نتیجه میرسه و یک سایز خیلی معقولی هم داره. حالا من این کلاه رو روی سرم میذارم، شما ببینین که نتیجه کار به چه شکلیه. همینطور که میبینین یه نتیجه خیلی دلنشین جذاب داره. به این شکل خیلی آزاده روی سر و اصلا حالت کیپیو نداره و خیلی حس خوبی دارین از اینکه روی سرتونه. این از این. توی آموزش خیلی قبل من این مدلش رو آموزش داده بودم بهتون که حالا لبه کلاه یه ذره با این مدل متفاوته. این مدل خیلی سایز بزرگتری رو بهتون میده، اما این کار یه ذره سایزش کوچیک‌تر و خیلی جمع جورتره. بستگی به حالا نوع بافتش هم داره. یه بافت ساده‌ای داره که من لینک ویدیوشو این بالا میذارم، شما میتونین برین ببینین و مقایسه کنین با این مدل کار. این کار برای کسایی که موهای خیلی پرتری دارن، بلندتره و اینکه دوست دارن که کلاه روی سرشون کیپ نباشه، یه ذره آزادتر باشه، خیلی مناسب تره. و این کار هم دیگه سلیقه‌ای دیگه ساده ترین و بیسیک ترین حالت ممکنه این کلاه میتونه باشه. تو ویدیوهای قبلی ما یه کلاه دیگه هم داشتیم که لینک این کلاه رو هم من این بالا واسهتون میذارم و میتونین این کلاه رو هم ببافین و اینطور عکس پروفایلم از این کلاه خیلی خوشگله، دوستش دارم، طرح خودمه و برام واقعا با ارزشه. بریم برای دیدن این ویدیو که ببینیم این کلاه رو باید به چه شکلی ببافیم. بریم که با هم ویدیوشو ببینیم. برای این آموزش هم من دارم از نخ رافیای تابیده شده استفاده میکنم. همینطور که میبینین چنین ضخامتی داره و قلابی هم که میخوام براش استفاده کنم قلاب شماره 3.5. تمرکزم توی این آموزش به این شکله که میخوام کلاهی باشه که هم مدلش خوشگل باشه، هم ایستایی خوبی داشته باشه و همین که خیلی سریعتر به نتیجه برسه و خیلی هم زمان ازمون نگیره. برای شروع یه حلقه جادویی نیاز داریم. ببینین یه حلقه جادویی میزنم و شروع میکنم به بافت پایه بلند. بچه من پایه ها رو توی این آموزش قرار خیلی بلند و کشیده بگیرم. یک بسته اولیه میزنم، خب بعد نخ بعدی رو اینجور بلند میکشم. میخوام حالت پای بلندم قشنگ خودش رو نشون بده. خب بعد این نخ بعدی رو به این شکل میگیرم. خب حالا بسته روش رو میبافم. دیدین دقیقا شبیه یه پای بلند شد و بدون اینکه من زنجیره‌ای بخوام ببافم برای شروع. خب اولین پای بلند رو بافتم و حالا باید 23 تا پای بلند دیگه ببافم. دقت کنید این پایه ها باید همینطور کشیده باشن و در مجموع در نهایت من 24 تا پای بلند باید بافته باشم. 24 تا دونه پای بلند بافته شد. حالا حلقه جادویی رو میکشم تا جایی که امکان داره. خیلی بست رو فشار ندین که نخ پاره میشه. حالا تا اندازه که فضا داره من نخ رو کشیدم و الان میخوام بست رو
ببندم. برای اینکه این بست رو ببندم اگه الان بیام بالای همین پایه‌ای که اول بافته بودم من دونه بگیرم، با این کارم یک دونه گندمی اضافه میکنم. پس میام از گندمی بعدیش من این بست رو میزنم. دقت کنی این گندمی الان اومده روی این پایه و انگار گندمی برای همین پایه بوده. 24 تا الان من گندمی دارم، 24 تا این بالا زنجیره هستش که روی تک تکشون باید پایه ببافم. پس مهمه که تعدادش 24 تا باشه. حالا من این حلقه رو بلندتر میگیرم. ببینید حلقه رو بلندتر میگیرم، میام از دقت کنین از این فضا، خب از این فضا این بیارمتون نزدیک اصلا. خب ببینید بلند گرفتم، از این فضا نخ میگیرم، قدو میارم بالا. خب به این شکل الان شبیه یه پایه شد. خب یه زنجیره، یه پشت قلاب، پایه بعدی. خب یه زنجیره بعدی. روی تک تک پایه ها یه پایه بلند باید بافته بشه و مابینشون یک زنجیره. دیدین؟ به این شکل. خب اینم میبافم، میرسم به این نقطه. الان زنجیره آخر رو زدم و باید وصل کنم. وصل رو فعلا به این شکل انجام میدم. خب دونه بلند میگیرم، از داخل همین یکی دیگه نخ میگیرم به این شکل. خب به این شکل. دیدین؟ الان 2 تا پای بلند باید فضای مابین ببافم. بچه به جای این حرکت اصلا میتونید 3 تا زنجیره سادم ببافین، اصلا کلا کارو مثل روال عادی انجام بدیم، ولی میخوایم اگه اون حالت پای بلند رو حفظ کنه، زیاد تو کار زنجیره مشخص نباشه، یه همچین کاری اگر انجام بدین خیلی بیشتر شبیه پای بلند میشه. بعد الان فاصله بینش 2 تا پای بلند میبافین و روی هر پایه‌ای هم یه پایه میبافین. خب فاصله ما بین پش 2 تا و روی هر پای بلندی هم یه پای بلند میبافین. قد پای بلند ها همه جا باید کششش یک میزان باشه و ترجیحاً این مدل قد پای بلندتون رو بکشین. خب به این شکل. الان من تا آخر باید به همین شکل ببافم. بریم برای رج بعدش. همونطور که برای رج اول گفته بودم، شما اگه الان این قسمت این روی همین مستقیم پایه یه زنجیره شلال بگیرین، یه دونه گندمی اضافه میشه به کارتون. من از رو پایه دومش گندمیشو میگیرم، یه نخ میگیرم و همینو شلال میزنم. الان این گندمی میشه مال این پایه. خب تا اینجا نگه داریم. یه زنجیره میبافم، این چون الان میخوام اینجا پایه بگیرم، یه زنجیره پس به جاش میگیرم میزنم. خب یه پشت قلاب میگیرم، یک پایه. این زنجیره که زدم مال اینه، خب مال این گندمیه. یه پایه، 2 پایه روی سومیم به این شکل پای بلند میبافم. خب یه دونه زنجیره، یه پای بلند دیگه، یه زنجیره
یه پایه بلند، یک، دو، سه، چهار و پنجمین پایه بلند رو هم باید ببافم به این شکل. 2 تا پایه ندید، روی سومی یه پایه کوتاه میبافم به این شکل. خب الان همین کار رو باید برای بقیه انجام بدیم. 1 2 روی سومی، 1 2 روی سومی به این شکل. 1 ما بین هر پایم یه زنجیر است، مجموع 5 تا پایه. خب اگه دقت کنین الان من 12 تا از این دالبرها دارم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 تا. 12 تا اتصال آخر رو هم ببافم. دیگه اینجا رو با شلال وصل میکنم چون اولشو زنجیر گرفته بودم، اینجوری که باید شلال بخوره. خب من نیاز دارم که این حلقه رو بیارم این قسمت، پس دونه دونه روی این زنجیره ها شلال میبافم تا حلقم بیاد این قسمت. حالا قبلش ما میخوایم اول چک کنیم ببینیم که اندازه قرار تا قسمت تاج کلاه یه حدود 16 17 سانت بشه، مال بزرگسال سایز بزرگ 17 تا 18 تا 16 تا 17 سانت الان حساب میکنم 17 سانت شده. و اینکه دیگه بعد یواش یواش قسمت بدنه کلاه رو ببافین. دیدین چقدر سریع تا اینجا پیش رفت. حالا من شلال میبافم تا این قلاب نخی که روشه بیاد این وسط. خب ببینین این روی این دونه ها با این حرکت من میارم حالا. خب بش. خب الان قلاب این قسمت. خب الان هر 7 تا من الان که اینجا هستم های اول یه دونه پای کوتاه ببافم. خب حالا شروع میکنم 7 تا زنجیره گرفتن. 3 4 5 6 7 7 میارم روی پایه پنجم پای کوتاه میبافم. خب به این شکل یه همچین چیزی میخوایم بسازیم. دوباره 1 2 3 4 5 6 7 میام روی خونه روی پایه این وسط، روی از 5 تا روی این وسطیه. خب روی وسطیه پای کوتاه میبافم. دور تا دورش رو باید ببافم. ببینین الان تا اینجا قسمت کف سر آماده شد. قسمت دیگه لبه قد کلاه رو میخوایم آماده کنیم. ببینین من هر 7 تا زنجیره رو وصل کردم به قسمت بالایی، پایه هام وصل کردم، دونه آخر رو هم الان وصل میکنم چون از قبل پایه زده بودم. با یه شلال میام این بار وصل میکنم. خب وصل میکنم و الان میخوام روی این یک پایه بلند ببافم. خب الان باید اینجا پایه بلند ببافم. با هم روش قبلی میام امتحان میکنم. قد این پایه رو بلند میکشم، از اینجا یه دونه دیگه نخ میگیرم و به این شکل اینو به عنوان پایه بلند میبافم. حالا بچه دقت کنین توی این
فضا 8 تا پایه بلند میبافم. 2 تا 3 تا 4 5 7 و اینم 8. خب دست مرتب میکنم. خب و الان پایه بلند نهمی رو ببینید، پایه بلند نهمی از اینجا این شکل بافته میشه. خب به این شکل مرتب میشه و ادامه. الان این نوار رو کامل دور تا دور این هر قسمت 8 تا، یه دونه اینجا 8 تا اینجا، یه دونه اینجا میبافم، میارم دوباره به این نقطه. خب بچه ببینین تعداد باقی مونده رو بافتم. یه دونه که این قسمت از قبل بافته بودیم هیچ دیگه نمی بافیم و دونه شلالی که قرار بست بشه گفتیم روی این پایه نمیزنم چون باز یک پایه دیگه اضافه میشه انگار، ولی میام رو قسمت بعدیش یه شلال میگیرم که این گندمی که الان روی قلاب هست، این حلقه‌ای که رو قلاب هست بیفته برای این پایه. حالا دوباره مدل پایه گرفتن رو مثل قبل انجام میدم، یعنی از داخل این گندمی ردش میکنم، قد این پایه رو بلندتر میگیرم. خب از این نقطه نخ میگیرم و به این شکل پایه رو میبافم. این از این روی تک تک پایه ها پایه میبافم بدون اینکه افزایشی انجام بدم، فقط روی تک تک پایه ها پایه میبافم و این رج رو تموم میکنم. بچه همین روند وصل کردن دوباره پایه رو پایه بافتن رو تا اندازه قد کلاه باید ادامه بدیم. الان این حالت به این شکله. خب به اندازه قد کلاه این کار رو من ادامه میدم. پایه روی پایه بافته میشه. خب بچه دقت کنید، الان من قد کلاه رو حدود 11 سانتی در نظر میگرفتم. 6 رج بافتم. این بافتا 6 رجه. بعد شروع کردم به لبه کلاه رو بافتن که در ادامه حالا با هم دیگه بافت لبه کلاه رو میبینیم. نگاه کنین 10 سانت خود همین بافته، یک نیم سانت از این سم، نیم سانت هم از این سم که به 11 سانت برسه. قسمت این شیبیه که این قسمت روی سر ایجاد میشه است که قد کلاه ما رو ساپورت میکنه. حالا میریم برای ادامه لبه کلاه. این قسمت مهم بود که بهتون بگم. خب این قسمت باید پایه بلند باشه، به همون روشی که من شروع رج رو بهتون گفته بودم و همون روش پایه بلند رو زدم. یک زنجیر اضافه میبافم و 1 2 روی سومی. خب روی سومی پایه کوتاه میبافم. مجدد 1 زنجیره، 1 2 روی سومی 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 تا پایه بلند. دوباره 1 زنجیره، 1 2 3 روی سومی پایه کوتاه میبافم. ببینیم به این شکل. خب دوباره 1 زنجیره، 1 2 روی سومی 3 تا پایه بلند. 2 3 مجدد 1 زنجیره، 1 2 روی سومی
پای کوتاه میبافم. این کار رو بعد دور تا دور کلاه من ببافم. خب رسیدیم به قسمت شروع. حالا بچه‌ها ببینین یه وقتی ممکنه دونه هاتون حالا تا به قسمت آخر برسه زیاد میزون نباشه. حالا ممکن است این وسط دونه‌ای کم یا زیاد بافته باشه، اصلا مسئله ای نیستش. مهم سایز کاره که باید به اون میزانی که میخواین در اومده باشه. حالا اگر احساس کردین که دونه کم آوردین یا اضافه تر آوردین، دیگه با کم و زیاد کردن اون فاصله بین این قسمت ها که گفتم هر 2 تا درمیون یا 3 تا درمیون پایه رو ببافین، شما میتونین این دونه ها رو یه ذره کم و زیاد کنین تا دیگه وقتی به این قسمت انتها رسیدیم با یه زنجیر زدن بتونیم به این نقطه شروع پایه ببافین. با پایه شروع کردیم و با پایه هم باید این کار تموم بشه. 2 تا پایه رو میبافم و به پایه سوم با شلال میام وصل میکنم. خب به این شکل دیدین؟ به این شکل باید وصل بشه. خب برای بعدی هم باید چیکار کنین؟ یه پایه کوتاه میگیریم. البته باید بیارین اینو روی قسمت وسط، روی پایه وسطی. خب روی پایه وسطی دونه میگیرم. خب حالا شروع میکنم به بافت. و این فاصله که بین هر کدوم بود من 5 تا پایه میبافم. یک، 2، 3، 4 و 5. حالا میام به سومی این دوباره یه پایه کوتاه میگیرم. به این شکل دوباره پشت قلاب همین نقطه. ببینید فاصله بینش اینجا 5 تا پای بلند. بعد بیام به سومی وصل میکنم. این از این رنج تا آخر ببافیم. برگردیم به قسمت شروع. آخرین 5 تایی رو هم دوباره باید بیاریم قسمت شروع. این نقطه همون جایی که بافت شروع شده بود با شلال وصل میکنیم. خب الان من اینجا باید پای بلند ببافم. دوباره قد اینو میارم بالا که بتونم از این نقطه بافت پای بلند رو ببافم. خب و همین نقطه شروع میکنم به 2 تا پای بلند دیگه هم میبافم. پس ما الان این قسمت 3 تا پای بلند داریم. خب این یادمون بمونه. یک زنجیر اضافه میبافیم و میایم به دونه پایه سومی از رج قبلی با پایه کوتاه وصل میکنیم. یک زنجیر اضافه. بعد این فضایی که اینجا پایه کوتاه زده بودیم، ببینیم وصل این 2 تا هلال، این نقطه میایم 5 تا پایه بلند میبافیم. 2، 3، 4 و 5. خب دوباره میایم این نقطه و وصل میکنیم به این شکل. الان دوباره اینجا باید هلال ببافم، اینجا باید هلال ببافم، دور تا دورشو مجدد با همین روند باید هلال. یه دونه زنجیری اینجا نبافتم، یه زنجیری باید ببافیم، بعد به اینجا
هلال بزنیم. یه زنجیرم دوباره میزنیم، دوباره اینجا هلال. ما بین اینا یک دونه زنجیره داره، یک زنجیره ما بین پایه های 5 تایی. 2 تا پایه آخر رو هم اینجا الان میبافیم و دیگه این رج رو هم تموم میکنیم. بچه رج بعد تکرار همین رجه، یعنی دقیقاً سبکش دقیقاً مثل همینه. خب من از اینجا شلالو گرفتم، ببینین الان بست اینه. خب یه زنجیره به عنوان پای کوتاه میزنم، یه زنجیره دیگه هم میزنم به عنوان فاصله بینش. خب بعد میام از این نقطه شروع میکنم به بافتن 5 تا پای بلند. 2 تا، 3 تا، 4 و 5. یه زنجیره و میام روی سومی قبلی 1 2 3 روی سومی پای کوتاه میبافم. یک زنجیره پشت قلا و دوباره این فضا میام به این شکل 2 تا، 3 تا، 4 و 5. یه زنجیره و دوباره میاد روی سومین پایه وصل میشه. خب این از این رج رو هم به این شکل بعد ببافم بیام به این نقطه وصلش کنم، بریم برای رج بعد. خب برای شروع رج بعد شما باید از این قسمت یک پایه بلند ببافین به این شکل. خب الان فکر کنیم پایه بلنده و دیگه از اینجا یه 2 تا، نه 3 تا پایه دیگه میبافیم. 1 2 و سومی. پس تا اینجا 4 تا پایه بلند برای شروع داریم. خب یک زنجیره میزنیم برای فاصله بینش، روی پایه سوم وصل میکنیم، یه زنجیره دیگه و این قسمت به جایی که 5 تا پایه ببافیم 7 تا پایه بعد ببافیم. 7 تا پایه بلند باید الان این قسمت بافته بشه. 1 2 5 6 و 7. دوباره یک زنجیره و میاد به رأس این هلال وصل میشه. ببینید الان باید به این شکل باشه. خب هر شروعش یه زنجیره، پایانش یه زنجیره، ما بینش 7 پایه بلند باید بافته بشه. این رج رو هم به این ترتیب میبافیم. میایم این قسمت باقی مونده پایه ها رو باید ببافیم. 4 تا پایه است، 3 تا دیگه پایه این قسمت میبافیم و این رج رو هم تموم میکنیم. خب 3 تا پایه بلند آخرش رو هم بافتم و الان با بافت شلال باید به اول رج وصلش کنیم. خب الان یه تک زنجیره تبدیلش میکنم به پای کوتاه، یک زنجیره و الان با مثل قبلی این قسمت دوباره 7 تا پای بلند ببافیم. رج بعد هم تکرار همین رجه، یعنی این رج این قسمت میبافیم 7 تا پای بلند، ما بینش هم این سمت و این سمتش هم یک زنجیره. رج بعد هم باید تکرار بشه. پس ما این رج 7 تایی رو 3 بار میبافیم. الان رج دومین بارشو دارم تکرار میکنم، بار سومش هم میبافم و میریم برای رج بعدیش. خب ببینین همونطور که توی تصویر دارین نگاه میکنین من 3 رج 7 تایی بافتم، 7 تا پایه بافتم با همون ترتیبی که بهتون نشون داده بودم و الان میخوام رج بعد رو شروع کنم. خب
الان من این با شلال وصل میکنم ابتدا انتهای بافت رو. خب بعد میخوام نخ باشه این وسط، پس میارمش اینجا. ببینین این ذره قد اینو میکشم میارم بالا از این نقطه به این شکل. خب پای کوتاه هم میبافم همینطور که میبینی. یک زنجیره میگیرم، 2 بار نخ روی قلاب میندازم و از این نقطه 9 بار پایه میبافم. ببینین به این شکل. هر پایه‌ای هم 2 بار نخ روی قلاب باید باشه و 2 تا نخ باید به این شکل ببافم. 9 تا پایه در مجموع نیاز. نه تا پایه. یک، 2، 3، 4، 5، 6. این 7. و 9مین پایه. خب اینم از پایه 9. بعد که بافتین یه زنجیره میاد به وسط این هلال رج قبل با پایه کوتاه وصل میشه. باید به این شکل باشه. پس اینجا هم 9 تا پایه 2 مرحله‌ای باید ببافین، دور تا دورش برسیم به این نقطه. خب ببینین همینطور که این مرحله رو ما 3 بار تکرار کردیم، مرحله پایه 7 تایی رو 3 بار تکرار کردیم، مرحله پایه 9 تایی دوبل رو هم باید 2 بار تکرار کنیم به شکلی که این قد لبه کلاه بین 12 تا 15 سانت در نهایت باشه که سایز نرمال باشه. من این کار رو به همون روش ادامه میدم، میبافم، رج دومش رو هم میبافم و برای لبه کلاه مجدد بهتون میگم که باید چی کار کنید تا حالت کلاه بهترین شکلش باشه. ببینید الان 2 رج از پایه های 9 تایی رو بافتم، رج دوم رو هم بافتم دیگه. ابعادی که میخوام، قد کار من حدود 12 سانت شد. ببینین الان اینجا یه حدود 12 سانت همینطور که میبینین قد لبه کلاه شد. خب بعد الان من برای اینکه قسمت لبه کلاه یک ایستایی خوبی داشته باشه، میام با بافت شلال دور تا دور کار رو فیکس میکنم. ببین به این شکل نگاه کن. این مرحله باید بافتتون به این شکل باشه. دونه دونه پایه ها به این شکل. این مرحله دونه دونه پایه ها به این شکل باید شلال زده بشه. الان من شلال رو برای دونه دونه پایه ها می بافم. این زنجیره ها هم یک دونه شلال باید بافته بشن. این پایه یک دونه، همینطور تا آخر. و همین شکل. ببینین لبه کار به این صورت در میاد. و اینم از کلاه جذابمون که با این رج ببافین دیگه تموم میشه. دور تا دور کار الان شلال زده شد و میخوام اضافه نخ رو پنهون کنم. ببینین برای اینکه کارتون تمیزتر باشه به سوزن احتیاج داریم.
که بتونیم این نخ رو به شکلی پنهون کنیم توی کلاه، خیلی ابتدا انتهای دوخت مشخص نشه. ببینین باید به این شکل باشه. این قسمت رو میبینین از این نقطه این نقطه، خب به این شکل میره به قسمت داخلی این دونه. میکنین دقیقاً انگار هیچ ردی از ابتدا انتهای کارمون مشخص نیست. همین الان این اضافه نخ رو هم این قسمت پشت کار پنهون میکنم و دیگه تمام. این یک ورژن خیلی رها و آزاد از این کلاهه که قبلا بهتون آموزش داده بودم. میتونید از پلیلیست کیف و کلاه نخ رافیا ببینین ورژن قبلیش رو. مدلای دیگه هم میتونید از همون پلیلیست ببینین، ببافین و لذت ببرید و میتونه براتون کلی هم پرفروش باشه. خب الان برای این کلاه کافیه که شما یه مقدار این قسمت رو یه پارچه بزنین روش، بعد اتو رو از یک خیلی نکشید، خب بعد همچه حالت پرسی فقط بذارین به این شکل که این قسمت لبه کلاه به این شکل حالت هلال پیدا کنه و دیگه تموم. کارتون با این کلاه تموم میشه. قسمت ها رو هم پرس بدین و تمام. میتونید از این کلاه به راحتی استفاده کنین و یک ورژن خیلی قشنگ و جذاب از کلاه ساحلی داشته باشید. امیدوارم که این ویدیو به کارتون بیاد و ازش نکته خوبی یاد گرفته باشید. تا ویدیو بعدی و آموزش بعدی، خدا نگهدار شما.